Okay, everybody happy? Then It was you're great. happy? It Okay. was great. Thank you so Then much. also happy. Perfect. من خب به خاطر اینکه در ایران هستم و اکثر موزیک ویدئویی که کار کردم باید با حضور خود هنرمند می بود و امکان سفر به کشورهای مختلف نبود، کم کم به خودم یاد دادم که چجوری میتونم از این فاصله استفاده بکنم و بتونم کارگردانی رو به صورت دورادور انجام بدم. Cut. Beautiful. I love this Christy Beck gesture. موزیک ویدیویی که برای کریستی بک کار کردم موزیک ویدیویی بود که اینجا در قزوین من کارگردانیش کردم و کریستی بک اونجا در برلین ویدیو رو در هتلشون ضبط کردن و ما در واقع هتل رو تبدیل کردیم به یک استودیو. من سام چگینی هستم، متولد 7 بهمن 1370 تهران. انیمیشن کار میکنم، کارگردان موزیک ویدیو هستم و گرافیست هستم. از کودکی در خانواده هنری بزرگ شدم. مادرم نقاش هستند و من خیلی تحت تاثیر این فضا بودم همیشه و دوره راهنمایی بود که ما منتقل شدیم به قزوین از تهران به خاطر کار پدر و اونجا در رشته گرافیک مشغول به تحصیل شدم و کم کم کشیده شدم به سمت انیمیشن. موزیک ویدیو همیشه برای من خیلی جذاب بود، اما اون موقع خب دسترسی به صورت امروز نبود به موزیک ویدیو. ما با اینترنت دایال-آپ وصل می‌شدیم و به سختی به موزیک ویدیوهای روز دسترسی داشتیم. یک روز خواننده خیلی مورد علاقه‌ام آقای کریستی بک فراخوانی رو دادند در وبسایتشون برای ساخت موزیک ویدیوی A Spaceman Came Traveling. A spaceman came traveling on his ship from afar. 'Twas light years of time since his mission did start, and over a village he halted his craft, and it hung in the sky like a star, just like a star. تصمیم گرفتم که این مسابقه رو شرکت کنم و کار رو بسازم، اما به دلیل اینکه سنم خیلی کم بود، اون موقع فکر می‌کنم بیشتر از 16-17 سال نداشتم، نتونستم فیلم بسازم. میخواستم به صورت فیلم این رو بسازم، ولی خب کسی به یک در واقع سام 16 ساله اونقدری اعتماد نداشت که میخواد کار بسازه برای کریستی بک و در واقع میخوایم که این کار رو به صورت فیلم بسازیم. تصمیم گرفتم که برم به سمت انیمیشن سازی. نزدیک همین خونمون یک لوازم تحریری بود که رفتم اونجا 2 مقوای اشتنباخ گرفتم با زغال فشرده، اومدم خونه و شروع کردم به طراحی کردن اون چه که توی ذهنم بود برای تصویرسازی این ترانه. خب هنوز اسمارت فون ها هم نیومده بودن، گوشی‌های هوشمند نبود، امکاناتی من نداشتم. شروع کردم عکاسی با همون سونی اریکسونای سایبر شات از این طراحیایی که داشتم و اینا رو آوردم توی کامپیوتر و اینجوری شد که اسپیسمن کیم ترافلینگ ساخته شد و توی کامپتیشن شرکتش دادم تو مسابقه رسمی موزیک ویدیو کریستی بک. اون سال مقامی نیاورد و برنده هم نشد، اما اتفاقی که افتاد گیتاریست کریستی بک با من تماس گرفتن و گفتن خیلی از موزیک ویدیو خوششون اومده و به همین منوال من دیگه وارد دنیای موزیک ویدیو شدم و خواننده هلندی لیند نایلند که از دوستان بسیار عزیز امروز من هستن اولین سفارش رسمی انیمیشن رو به من دادن برای ترانه The Traveler مسافر و یک کار تجربی بود که جشنواره‌های زیادی برای من جایزه داشت و منو تشویق کرد که این کار رو به صورت جدی پی بگیرم. Why do we go
so far from home. ترافلر سال 2011 شروع شد پروداکشنش و جالبه بهتون بگم لینده اون سال در ایران اومده بود و از قزوین هم رد شده بود و قطعاتی رو اینجا ضبط کرده بود و اینطوری شد که تو فیسبوک باهاش دوست شدم و اون با هم تماس گرفت، گفتش که میخواد که اسپیسمن کیم ترافلینگ رو دیده و دوست داره که مثلا یک موزیک ویدیو برای مسافر کار بکنیم. There is no end. The roads are summer sunset. There is no end. In evenings grim and grey, cool ending of a summer's day will end up in a winter days. شروع کردم به طراحی کردن کاراکترش و بک‌گراند ها رو با کمک آقای مجید مهدی به صورت آبرنگی کار کردیم اینجا. تپه‌ای رو می‌خوای در واقع که یه راهی توش باشه، درسته؟ درسته. ببینید اینجا الان لینده میخواد در واقع ازش بگذره، میخواد قدم بزنه با 2 چمدونی که دستش یه دونه گیتار به سمت تپه میره از جنگل. یعنی صحنه قبلش در واقع جنگل اینور میاد داخل بیرون از کادر. یک اتفاق بسیار بسیار جذابی بود برای خود من که وارد دنیای انیمیشن شدم، ولی با سعی و خطا. یعنی من 1 سال روی موزیک ویدیوی ترافلر کار کردم. در واقع سبک انیمیشن 2D کاتوت اجرا شد. اولین اکرانش توی جشنواره فولکلور نورد فولک هلند بود با حضور خود لینده و برت. You are still in pain. From town to town, from inn to inn till closing time, we'll dance and drink and talk in rhymes and sing. Traveler. Sam, we just showed your video and they really liked it. بعد از اون کریس پورتر تهیه کننده مشهور و بسیار نامی بریتانیا کار من رو دیدن و اونجا بود که به من اعتماد کردن و به من سفارش کار سر لنی هنری کمدین مشهور بریتانیایی رو برای ساخت موزیک ویدیوی The Cops Don't Know پلیس ها نمیدانند رو دادن. The Cops Don't Know برنده جایزه فرا لوسروی سازمان ملل متحد شد. ایشان اولین آلبومشون بود که نیو میلینیوم بلوز رو کار کردن و با در واقع نوازندگان بسیار چیره دست و موزیسین‌های بسیار بزرگی چون جک و جک چک کار کردن در این آلبوم و خب به همین واسطه جک و کار من رو دیده بود و جکو با من تقریبا فکر می‌کنم 2 سال بعدش بود که تماس گرفتن و گفتن که دارن روی آلبوم سولوی خودشون کار میکنن بعد از سالها و این آلبوم قراره که در تحت عنوان Secrets and Lies دروغ‌ها و رازها منتشر بشه و به من گفتن که دنبال یک موزیک ویدیویی هستن که فضای نقاشیگونه داشته باشه. I think that's it. And the One Eye King. Oh yeah, well spotted. اینطور بود که ما با هم دیگه صحبت کردیم و روی موزیک ویدیوی The Trouble with Angels عذاب فرشتگان کار کردیم و به واسطه اون قاب‌هایی که جکو راجبش صحبت میکرد و از فیلم وین وندرز مثال می آورد بر فراز آسمان برلین. نقشی که این فیلم توی سرودن این ترانه داشته ما تصمیم گرفتیم که یک بازنگری بکنیم از اون فیلم و یک در واقع الهام بخشی شد که ما این قاب‌ها و نماها و داستان رو بیاریم در قالب داستان جکو به روایت تصویر این نقاشی‌های کشیده شده با زغال با سبک روتوسکوپی انیمیتش بکنیم و The Trouble with Angels ساخته شد اون سال. The trouble with angels that
try to explain trouble with angels. خیلی جالبه بهتون بگم که در سخت‌ترین بازه زمانی بود که ما این پروداکشن رو انجام دادیم. از در واقع آبان 98 شروع شد پروداکشن ما و دیگه خوردیم به قطعی اینترنت ها و در واقع ناآرامی هایی که اتفاق افتاد و بسیار بسیار کار پروداکشن ما رو دچار مسئله کرد. Sam Chigini made this amazing video, which I remember playing to you, you know, this incredibly powerful video. I was really impressed with him. So when we did this, I called him and said, look, I'd love to do another video. And we came up with an idea and a budget and everything. And I thought, brilliant. And then I didn't hear from him. And I thought, that's really weird. And I wrote some more emails, nothing. Then I got a phone call from a pal of his who said, Sam apologizes for not being in touch, but because Donald Trump unilaterally pulled out of the Iranian nuclear agreement and increased the sanctions, there was kind of unrest in the country and there were some demonstrations, and as a consequence the Iranian government turned the internet off. با همه اینها، یعنی کرونا، آبان، هواپیمای اوکراین، اتفاق بسیار ناگواری که افتاد و بعدش هم در آستانه جنگ ما بودیم، اما با این حال این کار ساخته شد. برای خود ما هم شگفت انگیز بود که اصلا چطور این اتفاق تونست به سرانجام برسه. حالا از زبان خود جکو خیلی شیرین‌تر خواهد بود که خودش مثال میزنه، میگه که این کار against the odds بود، یعنی ما با وجود تمام مشکلات تونستیم این کار رو در نهایت به سرانجام برسونیم. Hooray! That's a wrap. Fantastic. Thank you. جکو خب با کریستی بک هم در ارتباط بود و ما بنا بود که خیلی زودتر از اینها با هم دیگه همکاری بکنیم. من خب به واسطه علاقه بسیار زیادی که به آثار کریستی بک داشتم، همیشه از کودکی کاراشون رو دنبال میکردم و جالبه بهتون بگم که حتی ایمیلش رو دارم از بچگی که براشون ایمیل زدم که من خیلی دوست دارم، واقعا آرزوم هستش که برای شما یک موزیک ویدیو درست بکنم. و در نهایت در سال 2020 بود که ما روی موزیک ویدیوی لگسی برای آلبوم The Legend of Robin Hood کار کردیم. But I will stop at sort of halfway through and then keep walking, yeah? You can keep walking. Yes, you can keep Okay. walking. Yeah. Slowly walking. Yes, Okay. slowly walking. Wonderful. Ready and action. کریستی بک هم اون نماهایی که من از قبل باشون صحبت کرده بودم رو گرفتن و من از اینجا بهشون میگفتم که چه چیزی مد نظرم هست، چجوری میخوام که در واقع اکت داشته باشن در صحنه و چه ریاکشن هایی نشون بدن به فضایی که من توی ذهنم متصور بودم. Just one dream can change a nation. Just one man can break down a door. A single life can be lost in the dark, but a million lights will shine through the world. I believe when a child is born that he is equal to us all. No rank or power can stop him standing tall. And I believe that a worldly man should play his part, do what he can, or we will take it and give it to the poor. در نهایت لگسی رو در قالب یک کار سه‌بعدی درست کردم که جالبه بهتون بگم که برای اولین بار تصمیم گرفتم که از یک نرم افزاری که باهاش بازی میسازن، یک موتور بازی سازی هست به اسم Unreal Engine، برای ساخت موزیک ویدیو استفاده بکنم و با ترکیب فضای سه‌بعدی و فیلمی که از کریستی بک ضبط کرده بودیم فضای لگسی به وجود آمد.
Cut. Hello, my name is Christa Berg. Working with Sam was an absolute pleasure. He's highly professional. He knew exactly what he wanted. He told me to move my head this way, that way, walk this way, and he had the whole thing scripted. I think he's going to really be a huge talent in the future, and he's already making waves in the UK, making videos for other people. Sam Chignini, he's my man, and I only have a little bit of fussing. Do sit down. بعد از اون به واسطه اینکه جکو کارها رو به آقای این اندرسون از گروه جتروتا نشان داده بودند، آقای این اندرسون با من تماس گرفتن و به من اطلاع دادن که برای 50 سالگی قطعه فوق‌العاده با شکوه و زیبا و به یاد ماندنی اکولانگ، برادران وارنر تصمیم گرفتن که قطعه رو منتشر بکنن و ویدیویی قراره که برای این قطعه برای اولین بار ساخته بشه و من این افتخار رو داشتم که این موزیک ویدیو رو بسازم برای 50 سالگی اکولانگ. موزیک ویدیو رو که من ساختم در سبک کامیک موشن ساختمش و جالبه بهتون بگم که این اندرسون اون موقع خب دسترسی به ایشون نبود، ایشون توی اطراف اسکاتلند در حال ضبط این قطعه بودن و من نیاز داشتم به حضور این در تصویر، بنابراین با برادران وارنر تماس گرفتم و ازشون خواستم که یک صفحه شطرنج به دست ایشون برسونن، ایشون اون فضا ذهنی که من داشتم رو بتونن اونجا تصویر برداری بکنن. حتی اون صفحه شطرنج هم براشون عکاسی کردم فرستادم که چطور مهره ها رو بچینن و خیلی سخت شد. جالبه از آمازون در واقع ما تصمیم گرفتیم که صفحه شطرنج رو تهیه کنیم برای ایشون بفرستیم و در نهایت پسر ایشون که منیجرشون هم هستن بهشون رسونده بودن و خلاصه این ضبط شد و اون تصویر این اندرسون که بالای ابرها هست و در حال شطرنج بازی کردن هست که بسیار بسیار دیده شد و فکر می‌کنم الان توی یوتیوب بالاتر از 6 میلیون بازدید داره. اینطوری بود که ثبت شد. قطعه زلتجین که تایتل ترک این آلبوم بود رو در سبک پیپر انیمیشن ترادیشنال و فریم بای فریم کار کردیم، یعنی به صورت دستی و هر کدوم از قاب‌هاش یک نقاشی بود که من افتخار همکاری با آقای سعید الوندی و آقای آزاد معروفی رو در این پروژه داشتم و بسیار بسیار پروسه جذابی شد و به من کمک کرد این انیمیشن که ایده هام رو و اونچه که توی ذهنم هست رو فراتر ببینم و همین باعث شد که در پروژه های آینده به من کمک بکنه. اتفاق دیگری که خیلی جذاب بود در این پروسه کاری من ساختن ویدیوی زندگی جک و جک چک بود که یک انیمیشن 1 ساعت خورده‌ای بود به اسم The Road to Ballina که در جشنواره موسیقی ادینبرا هر شب به مدت 12 شب پخش شد. I like listening to all those weird bleeping noises that sounded like they came from outer space or something. I used to put my mouth
over the speaker and form vowel sounds. So I thought that sounded good too. I was just fascinated by it. جالبه بگم که آقای مایکل اتنبرو ایشون کارگردان پروژه بودن و اتفاق بسیار بزرگی بود برای من این انیمیشن که اولین انیمیشن بلندی هستش که ساختم. من به خاطر این مدت که دسترسی به اینترنت نداشتم بسیار پروژه هم عقب افتاد. امیدوار هستم که بتونم در بخش آموزش مفید واقع بشم و بتونم افرادی رو به دنیای موزیک ویدیو بیارم. ما جوانان بسیار مشتاق و علاقه‌مندی داریم به هنر ساخت موزیک ویدیو و کار نشده در این زمینه. و پروژه های دیگری که دارم کار میکنم خب همین موزیک ویدیوها هستند که در حال حاضر دارم با خانم مارشا سوانسن ترانه‌سرا و خواننده انگلیسی کار میکنم و موزیک ویدیوی بعدی که قراره کار بکنم برای همین خواننده هست و امیدوارم که به زودی منتشر بشه. خیلی خوشحالم که میتونم از اونچه که در موسیقی از دستش دادم و نتونستم بهش بپردازم اونجور که دوست داشتم در تصویر دنبالش بکنم و بتونم اون فضای خالی بین موسیقی و تصویر رو با ساخت موزیک ویدیو پر بکنم.